نبی دیوید کل فردا میدم. درود دوستان عزیزم، امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. دوستان عزیزم، ما الان در خیابان ولیعصر هستیم، یکی از خیابان‌های معروف تهران. چهارراه امیراکرم هستیم، میخوایم بریم به سمت چهارراه ولیعصر یا چهارراه تئاتر شهر. تئاتر شهر تو تهران خیلی معروفه و پاتوق هنرمندا و هنردوستانه. حالا میخوایم با هم قدم بزنیم و از اینجا بریم به سمت چهارراه ولیعصر. از این قسمت که حرکت میکنیم پر دست فروشه. میدونین که با این اوضاع بد اقتصادی که الان تو ایران و حتی توی کشورهای دیگه هم به وجود اومده و مخصوصا ایران، خیلی از شهروندان ما برای امرار معاش خودشون دست فروشی میکنن و میخوان که از این مسیر کسب روزی کنن، اما شهرداری اجازه نمیده و مخالف بساط پهن کردن این افراد مخصوصا در نزدیکی تئاتر شهره، چون میگن باعث میشه لطمه بخوره به این مرکز ملی هنری. این کتای لید 600,000 تومان بود. با وجود مخالفت شهرداری باز هم خیلی از این دستفروشا از غروب شروع میکنن بساط خودشون رو پهن میکنن و توجهی نمیکنن به شهرداری. الان ساعت 5 غروبه و اگه دقت کنی خیلی ها تازه دارن الان وسایل خودشون رو روی میزا پهن میکنن. از نظر قیمت هم جنساشون خیلی ارزون تر از مغازه هاست، چون نه مالیات میدن نه اجاره مغازه میدن و قیمت ها خیلی مناسب تره. راستی دوستان خوشحال میشم که کانالم رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و برای دوستانتون ارسال کنید تا به این وسیله از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای زیباتر و قشنگتری برای شما ارسال کنم. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان.
اینم ساختمان زیبای تئاتر شهر تهران واقع در چهارراه ولیعصر. نبی گیش کنه فردا میگم فردا تو بزنی فردا بیا دوستان عزیزم، امیدوارم از قدم زدن از چهارراه امیراکرم تا چهارراه ولیعصر لذت برده باشین. دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.